سلام به زربنا خوش آمدید. در مورد نگرانی تولید کنندگان از قاچاق کالاهای تجارتی خارجی به مارکت داخلی صحبت میکنم با مهمانم عبدالنصیر رشتیاب، رئیس اجرایی اتحادیه ذوب آهن روی خط با ماست. آقای رشتیاب به زربنا خوش آمدید. تشکر، سلامت باشین. من سلامی خدا خدمت شما و تماما بینندگان عزیز شما تقدیم می‌کنم. سلامت باشین. آیا قاچاق کالاهای تجارتی خارجی به مارکت‌های داخلی حالا شبیه یک دانه سرطان شده؟ بدون شک با خصوصاً سرمایه گذارا و کسایی که در داخل افغانستان یک نوع در فعالیت‌های اقتصادی دخیل هستند و خصوصاً تولید کنندگان داخلی، ما بنابر واردات قاچاق از راه قانونی یعنی مجرای گمرکات و مسیرهای غیر قانونی به شکل قاچاقی واقعا به سطوح آمدن و بایستزی شده که اکثریت فابریکات در داخل افغانستان و شکست شده و تعداد زیاد از هموطنان ما کارایشان از دست بتن. شما میفهمین که با وارد شدن هر تیلر و یا با وارد شدن هر نوکالایی که داخل افغانستان میشه به اون پیمانه بیکاری را به بار میاره امرای خود و باعث از این میشه که سرمایه گذاری ها در افغانستان صدمه ببینه. خب قاچاق امروز یک معضل بسیار بزرگ فرارای سرمایه گذاری و تولیدات داخلی در افغانستان قرار گرفته که میشه به شکل خیلی ساده این مدیریت شد، اما متاسفانه فسادی که در دستگاه های حکومتی وجود داره اکثرا مانی از این میشه تا جلو قاچاق گرفته شد. درست، چه چیز قاچاق میشه؟ کدام کالاها بیشتر قاچاق میشه و به مارکت های داخلی میان برنامه‌اش گذاشته میشه؟ یا اجازه بدین به نحو دیگه بپرسم که چه چیز قاچاق نمیشه در افغانستان؟ خب نظر به آمار و ارقامی که من نشان داده میشه، هر آن چیزی که داخل افغانستان میشه بیشتر از 50% از به شکل غیر قانونی داخل افغانستان میشه، چی در سکتور مواد غذایی باشه، دوایی باشه، محصولات زراعتی باشه، مواد ساختمانی باشه، اینا همیشان یعنی 50% به شکل غیر قانونی داخل افغانستان میشه و اکثریت کالاهای گران قیمت با تغییر جنس از مجرای قانونی قاچاق میشه و داخل کشور میشه که تانیسه یک مقدار زیاد تاثیرات خیلی منفی خود بالای تولیدات داخلی بگذاره و باعث از این شوه که کارخانه‌دارا و زارین ما، باغدارای ما و به طور خلاصه در تمام سکتور تانیسه کسرات منفی خود داشته باشه. معمولا همه کشورهای دنیا جهت رشد و حمایت از صنایع داخلیشان اونا سیاست های مایوی خود در قبال محصولات داخلی همیشه اونا اعمال میکنن، اما در افغانستان متاسفانه که امو آثار احصایه اعداد و ارقام دقیق وجود نداره تا بتانه یا نشان بده که افغانستان سالانه به چی مقدار کالا و از کدام سکتور نیاز داره که مطابق از امو واردات مدیریت شوه. و مسئله دیگه جدی است که متاسفانه فسادی که در ادارات و یا در دستگاه های حکومتی وجود داره ای باعث از این شده که با گذشت هر روز بس قاچاق جدی و جدیتر شده بره. بنابراین مسئله قاچاق در افغانستان که کدام کالا داخل افغانستان به شکل قاچاق میاد، تماما کالاهایی که مورد استفاده در افغانستان قرار میگیره بیشتر از 50% زی به شکل قاچاقی میاد و کالایی که گران قیمت است اونا با تغییر جنس وارد افغانستان میشه که این به موضوع خود رئیس جمهوری هم اینا اعتراف کردن که ما بیشتر از 50% عواید گمرکی ما متاسفانه که به یغما برده میشه. آنچه که با زبان به زبان گفته میشه، ولی میشه یک 5-6 مورد را بگوین آقای رشتیاب؟ کدام جنس از کدام کشور داخل مارکت افغانستان به گونه قاچاقی میه؟ از پاکستان، ایران، کشورهای ازبکستان، چین و اینا؟ خب معمولا ما با دو کشور خیلی مشکل داریم. پاکستان که اکثرا مواد غذایی و مواد دارویی از کشور پاکستان به شکل قاچاق داخل افغانستان میشه و از مرزهای بازی که داریم و اونجا حکومت چندان حاکمیت نداره، این بیشتر کالاها از دو طریق یا از دو مسیر داخل افغانستان میشه.
بیشترین کالای دیگه که از مواد ساختمانی است، مثل سمنت از آهنالات از زعفران ایرانی است، ظروف یک بار مصرف از مصنوعات پلاستیکی و مواد غذایی، اینا از مسیر ایران داخل افغانستان میشه که چند مرزی که ما بین با ایران داریم مثل نیمروز، فرام، اسلام قلعه، اینا از طریق داخل میشه. حتی در این روزها از مرز آقینه هم به شکل خیلی وحشتناکش داره کالای ساختمانی داخل افغانستان به شکل قاچاق میشه. مثلا 100 تن آهنالات در بدل 25 تن محصول میشه و یا اصلا هیچ محصول نمیشه داخل افغانستان میشه. شیرخان بندر به این شکل قاچاق صورت میگیره و در این روزها متاسفانه که کالاها از طریق ولایت تخار که اونجا یک منطقه به نام آی خانم است و بین دریا وجود داره که از کشور تاجکستان آهنالات به شکل قاچاقی داخل افغانستان میشه و توسط کشتی ها روزانه تا 500 تن آهن به شکل قاچاقی داخل افغانستان میشه که این کالای قاچاقی از یک طرف تونسته که عواید کشور عواید ملی ما را کاهش بده و از طرف دیگه تاثیرات خیلی منفی بالای تولیدات داخلی و کارخانجات ما برده و از طرف دیگه مشکلات سیاسی و اجتماعی را ایجاد کرده. ببینیم در این مسیرها که یا در این بنادر که قاچاق صورت میگیره، قاچاق برا اونا براشان جزایر قدرت ساختن، یعنی اونجا اونا نه پابند قانون هستن و نه پابند حکومت هستن. حتی در بعض موارد حکومت نمیتونه که بالای از اونا تاثیر داشته باشه، یعنی اونا حکومت محلی خود دارن، سلاح دارن، اینا مهمات دارن و قدرت یا جزایر قدرت خود ساختن که هیچ نوع زور و فشار حکومت بالاشون تاثیر نداره و اینا مشکلات دیگه را هم ساختن که اینا اکثر وقت در اختطاف قاچاق مواد مخدر، اسلحه و هندسی با دهشتگرا و اینا همیشه کمک میکنن و اینا از طریق هم میتونن قاچاق انسانی هم بکنن. اینی مشکلات است که متاسفانه کالای قاچاقی یکی از پدیده های منفیش امیست که قاچاق برای جزایر قدرت هم میسازه و مشکلات اجتماعی، امنیتی و سیاسی را هم ایجاد میکنه و از طرف دیگه عواید حکومت هم اینا به اغما میبرن و ما با شدیدن با کاهش بودجه مواجه میشیم و همون پلان های دراز مدت اقتصادی را که چه سکتور خصوصی به خاطر رشد صنایع در افغانستان داره و یا سکتورهای دیگه داره و چه پلان های اقتصادی حکومت اینا سپوتاژ میکنن و با مشکل جدی مواجه میسازن. درست، اگر مشخصا روی قاچاق صحبت بکنیم، شما رئیس اجرای اتحادیه ذوب آهن هستین آقای رشتیا. اگر برگردیم به چند سال گذشته، اتحادیه ذوب آهن همواره فریاد میزد که آهنالات به گونه گسترده از ایران در افغانستان قاچاق میشه و یک سایه سنگین انداخته بر تولیدات داخلی در افغانستان، به ویژه در بخش آهن. این مشکل در کجا رسید مسئلهش؟ حتی مقام ها وعده داد که ما جلو قاچاق را میگیریم. بحث قاچاق آهنات داغمه از افغانستان این بحثش جداست، ولی واردات آهن از ایران این بحثش بسیار کلان بود. بحث از این در کجا رسید آقای رشتیا؟ هنوز هم این قاچاق ادامه داره یا نه؟ جلوش گرفته شده یا نه؟ خب بین خیب روی واقعیت ها صحبت بکنیم، بین آنچه که حقیقت صحبت بکنیم. تا مردم و مسئولین حکومتی که صدای ما را میان مشنون، اونا متوجه از این موضوع شوند. خب در نخست جا داره که از رهبری حکومت افغانستان، از جناب ما رئیس جمهور، از معاون صاحب اول خیلی سپاسگزاری و تشکری بکنیم. آنچه را که ما پیشنهاد کردیم به حکومت افغانستان، اونا لبیک گفتن و با ما همکاری کردند. ما سی پیشنهاد عمده را به دولت افغانستان سپردیم که ملاقات رو در رو که با رئیس جمهور داشتیم. ما گفتیم بین طرفه آهنالات بلند ببریم، افزایش بدیم، به خاطر از اینکه تمام کشورها از این سیاست استفاده کردن، یک مقدار طرفه را بالای او کالایی که مشابه داخلی دارن، یعنی در داخل ساخته میشن، وارداتش یک مقدار بالای کالای وارداتی طرفه افزایش پیدا بکنه. دوم پیشنهاد ما این بود که گفتیم اگر امکان داشته باشه، مثلا نیاز نیست که سه بندر کالای ایرانی یا چهار بندر مثل نیمروز، فرا،
آقینه، شیرخان بندر و نیمروز وارد شود. بین امی بنادر فقط منحصر میسازیم به یک بندر مثلا در اسلام قلعه. کم حکومت بیشتر در اونجا تسلط داره، کنترل داره و میتونه خوبتر عواید خود جمع‌آوری بکنه و هم خوبتر میشه که از تطبیق طرفه و از قاچاق جلوگیری شود. صرف از یک مرز آهنالات ایرانی وارد افغانستان شود. پیشنهاد سیوم ما این بود که اجازه بده سکتور خصوصی را تا از روند تطبیقی طرفه گمرکی حمایت صورت بگیره، نظارت صورت بگیره و بتونه تیم های نظارتی اتحادی زبان افغانستان از بنادر نظارت بکنم. که خوشبختانه رئیس جمهور این پیشنهاد ما را قبول کرد و عملا ما داریم در بنادر مختلف افغانستان بر تطبیق طرفه و نظارت بر کالای قاچاقی کار میکنیم و خوشبختانه ادعا کرده میتونیم که از زمانی که ما رفتیم به طرف نظارت از 6.7% عواید ملی افغانستان از آدرس آهنالات ما بلند بردیم. یعنی در بنادره که قبلا شما اگر دیتابیس ببینین و یا تاریخ شو ببینین از 500 تن آهن بیشتر محصول نمیشد، اما امروز تا 45 تن آهن داره محصول میشه. با وجود از اینکه تهدیدها و مشکلات خیلی فراوان هست، اما اتحادیه ذوب آهن افغانستان جهت افزایش عواید ملی کشور و حمایت از سکتور داخلی تانسته که 7% عواید ملی را ما بلند ببریم. این کارا صورت گرفت. ما نظارت بر تطبیق طرفها کردیم. طرفها یک مقدار بلند رفت، اما این کافی نبود. ما بیشتر خواستیم که طرفها بلند بره و تا بتانه که کالای داخلی در مقابل کالای خارجی رقابت بکنه. اما مشکل دیگه ایجاد شد که کالاها قبلا هم به شکل قاچاقی می آمد، ما یک مقدار جلوگیری کردیم، اما متاسفانه که حکومت با مو ساز و برگش، با مو ادارات بزرگش نتونست که جلو قاچاق بگیره. بدون شک سکتور خصوصی هم توانایی از این بیشتر نداره که جلو قاچاق بگیره، چون اینجا مافیای خیلی کلان وجود داره. متاسفانه در دروازه های کابل شما مردان یک مثال میتونم از این چوک ارغنده کمی اسکن است و پایینتر از او سرک فرعی یا خامه وجود داره که روزانه الا 40 مازدا موتر چون از سرک قیر تیر شده نمیتونه به خاطر از اینکه اونجا تیم نظارتی است نظارت میکنه. این کالاها توسط تیلرها الا 100 تن 80 تن تا غزنی و میدان شهر میاد. این سرایی که در دو طرف سرک وجود داره اینا این موتورها را تخلیه میکنن و از طرف شب مازداها را 20 تن 15 تن 10 تن بار میکنن، بارگیری میکنن و از پایین اسکن ارغنده سرک خامی وجود داره که در رو مسیر پوسای امنیتی هم هست متاسفانه که جلوگیری نمیکنن. اینا توسط اینی آهنالات توسط مازداها داخل شهر میکنن که یعنی در کل تمام کالاها از این مسیر قاچاق میشه که در حدود تا 100 هزار دلار یعنی شبانه عواید حکومت از ایرا قاچاق میشه. به می شکل در مرز فرا شما ببینید موترها تا 100 تن 80 تن وارد گمرک میشه، اما متاسفانه ببینید که شما اونجا از 25 تن تا 40 تن بیشتر محصول نمیشه. در تمام بنادر شما برین ببینید اینم تو یک مشکل وجود داره متاسفانه، اما مشکل کلان ایست که در رده های پایین کنکاری ها خیلی ضعیف است، کار درست صورت نمیگیره، با سکتور خصوصی هم کاری صورت نمیگیره. یعنی هنوز هم ما مشکل جدی قاچاق مواجه هستیم. اگر جلو قاچاق گرفته شود ما چند فایده میکنیم. اول تجارت به شکل قانونیش پیش میره، عواید ملی کشور افزایش پیدا میکنه، از طرف دیگه سرمایه گذاری ها بیشتر در افغانستان صورت میگیره، جایگاه کار بیشتر به جوان ها ایجاد میشه و ما حرکت میکنیم به طرف قانونی شدن تجارت خود. تا زمانی که تجارت ما قانونی نشه و هیچگاهی ما انتظار از این را نخواه داشتیم که صنعت در افغانستان رشد بکنه، مشکل فقر و بیکاری از افغانستان از بین بره و مشکلات اجتماعی و ناهنجاری های اجتماعی از بین بره، چون تمام عواملی که امروز در شما در افغانستان میبینین ناشی از این است که فقر و بیکاری در کشور بیداد میکنه. تا زمانی که در کشور سرمایه گذاری صورت نگیره و سرمایه گذاری هم زمان صورت میگیره که ما حکومت افغانستان بتانه زمینه یا بستر مناسب بر سرمایه گذاری ها ایجاد بکنه تا دلگرمی به سرمایه گذاری بیشتر شود و بتانیم ما مشکل فقر و بیکاری را در کشور ریشه‌کن بکنیم. اما متاسفانه که مبارزه جدی
با فساد هنوز هم صورت نگرفته. شما میفهمیم که چوکی های بلندی که یا حتی ماموریت خیلی عادی که در گمرکات داده میشه به اساس سلیقه های سیاسی، حزبی و سمتی صورت میگیره. بالاخره سکتور خصوصی افغانستان از بابت قاچاق و فسادی که در این نهادها وجود داره به ستو آمدن. یعنی شما باور بکنین که چرا فرار سرمایه صورت گرفته؟ دلیل عمدهش متاسفانه که یا بدبختانه که اینمی قاچاق است، نه جنگ و نه ناامنی. ناامنی ها و جنگ یک مقدار میتونه که امو هزینه سرمایه گذاری را بلند ببره، اما باعث متوقف شدن سرمایه گذاری و باعث فرار از فرار سرمایه گذاری نمیشه. یگانه چیزی که تانیسته امروز باعث ازی شده که سرمایه گذارهای ما از سرمایه خود به بیرون از کشور انتقال بتن و یا فعالیت های اقتصادی خود حد اکثر حد اقل بسازن و یا متوقف بسازن، دلیل عمدیش ایست که قاچاق صورت نمیگیره. وقتی که ما جنس تولید میکنیم نتانیم را در مارکت فروخته، بنابراین ضرورت است که ما فعالیت خود متوقف بسازیم، چون کالاهایی که به شکل غیر قانونی و به شکل قاچاق وارد کشور میشه اینا خیلی ارزانتر تمام میشه و از طرف دیگه اونمو میار و استانداردهایی که در اون کالا باید وجود داشته باشه دیده نمیشه. بنابراین کالاهای قاچاقی هم از نگاه کیفیت خیلی پایین است و هم از نگاه استاندارد و میار بودن میاری بودنشان خیلی پایین است، بنابراین او ارزان تمام میشه. بنابراین مشکلی که ما توان خرید مردم ما متاسفانه که خیلی پایین است، مشتری ترجیح میده که از کالای ارزان قیمت استفاده بکنند و اونا به توجه بیشتر بالای کیفیت و میاری بودن و استاندارد بودن کالاها ندارن. بنابراین اینجاست که کالای داخلی شما نمیتونه در مقابل کالای قاچاقی در مارکت رقابت بکنه. به می خاطر است که با گذشت هر روز شما میبینید که فابریکات شما تضعیف میشه، جوانان شما بیکار میشه و مشکلات دیگه سیاسی و اجتماعی را به بار میاره. آقای رشید، یک بخش را اشاره کردین، گفتین که قاچاق آهنالات از ایران با نظارتی که شما داشتین، با پیشنهاداتی که شما داشتین برای رئیس جمهور و معاون رئیس جمهور، حداقل تونستین که یک تغییر مثبت را ببینین و توانستین که به حد معمول مفید واقع شوین. و در کنار از این گفتین که در قسمت قاچاق هنوز هم نمونهش فرا و چند ولایت دیگر را گفتین که هنوز هم جریان داره و روزانه فسادهای گسترده صورت میگیره. فکر نمیکنید که در قسمت مبارزه با فساد رای حل داره؟ آنچه که شما هم گفتین، ما رفتیم سه مورد را با رئیس جمهور و معاون نخست رئیس جمهور شریک ساختیم و یک تغییرات کلی آمده در بخش قاچاق آهنالات. حکومت به نظر شما نمیتونه یا نمیخواه؟ کدامش هست آقای رشید؟ خب ببینین، من به قسمی که بیشتر حتی تشکری کردم از رده‌های بلند حکومت، از رئیس جمهور، از معاونینش، حتی از ریاست جرایم سنگین و از قماندانی وزارت امور داخله. فکر کنم تماس آقای رشتیا با ما قطع شد. در مورد قاچاق است که بیشتر اثر منفی داشته روی تولیدات داخلی و آقای رشتیا هم گفت که بیشتر اموال بیکیفیت از کشور پاکستان و ایران وارد مارکت های افغانستان میشه و گونی ارزان به دسترس مردم قرار گرفته میشه که کیفیت نداره و یک تاثیر بسیار منفی روی کالاهای تولیدات داخلی گذاشته و همچنان در قسمت عایدات دولت یک ضربه کلان بوده و در کنار از این تانسته که جیب مافیا پر شده و بتونه که قانون را نقض بکنه و اونا از مردم استفاده های گوناگون بکنه و بتونه که از طریق قاچاق کارهای ضد امنیت را هم انجام بتن و خلاف قانون کارهایشان را انجام بتن. آقای رشتیا دوباره روی خط بماست. آقای رشتیا ادامه حرفایتان، ببخشید که مشکلات اینترنتی است و این معضل وجود داره واقعا که نمیشه این کار کرد. ادامه حرفایتان. درسته، بدون شک ما بدون حمایت حکومت و نهادهای زیرب نمیتونیم که موفق شویم و تقریبا جلوی 70% قاچاق بگیریم. این خود بیانگر از است که حکومت تعهد داره، حکومت خیلی جدی توجهش بالای صنایع در افغانستان و سرمایه گذاری هست. پس چرا نمیتونه افغانستان؟ خب
ببینین، ما گفتم که ما مشکلات دیگه داریم. حکومت بیشتر متاسفانه که ما در کشور هستیم که 40 سال جنگ پشت سر گذاشتاندیم و در حالت جنگ هستیم و بیشترین تمرکز حکومت بالای تامین امنیت است و بیشتر مصروف وضعیت سیاسی کشور است. خب به هر حالش تشکری میکنیم از تمام نهادهایی که با ما همکار بودن و همکاری کردن. ما هنوز هم متاسفانه که با یک مشکل قاچاق مواجه هستیم، هنوز هم قاچاق میاد داخل افغانستان میشه، اما به پیمانی که قبلا وجود داشت خوشبختانه که ما تانیستیم که جلوی قاچاق بگیریم و فابریکات زوباهن تانیست که امو ظرفیت خود در مارکت نشان بده و بتانه کالای خوبتر بهتر با استاندارد و معیارهای جهانی به مردم افغانستان عرضه بکنه. اما اینجا یک چیز دیگر هم میخوایم که به خدمت شما عرض برسانم که مافیا و قاچاقبرا هم آرام ننشستن، اونا راهای مختلف را جستجو کردن. هر راهی را که ما خواستیم مسدود بسازیم اونا از یک راه دیگه استفاده کردن و اونا در تلاش از این هستند که در تبانی با همکارا و یا شرکای خارجیشان که اینا در تلاش هستند که چطور حکومت و دستگاه های حکومتی را قناعت بدن که بتانند امو طرفه را دوباره کاهش بدن و یا یک راهی را جور بکنن که تا واردات باز هم چی به شکل قانونیش و چی به شکل غیر قانونیش دوباره شروع شود. ما پیشنهاد ما به حکومت افغانستان ای است که اگر بخواهیم که واقعا جلو قاچاق گرفته شود و اگر واقعا میخواهیم که عواید ملی ما بلند بره، پس نیاز نیست که ما تنها با ایران چندین مرز داشته باشیم، چندین بندر تجارتی داشته باشیم. خب حکومت افغانستان میتونه که یک الی دو بندر را که بیشتر در اونجا حاکمیت داره و یا کنترل داره اونا را برای کالاهای وارداتی ایرانی باز بکنه، هم میشه که بیشتر نظارت و کنترل شوه و هم میشه که جلو قاچاق گرفته شوه. ببینین امروز در مرز فرا و در مرز نیمروز متاسفانه اطلاعاتی که به ما میرسه برای چندین ساعت این مرزها باز میشه، به نام میلک میگن، برای چند ساعت باز میشه و در اینجا با باز شدن از این مرزها بلک ها افغانی معامله میشه و تمام کالاها منتظر میباشن به مو یک ساعت یا دو ساعت کالای وارداتی ایرانی داخل افغانستان میشه بدون اینکه اینا مسئول بپردازن. بعد از یک ساعت یا دو ساعت دوباره این مرزا بسته میشه. این یک مشکلات است که متاسفانه حکومت میتونه در این قسمت جدی توجه بکنه، تمام مرزها را غیر قانونی اعلان بکنه، تنها مرزایی که حکومت در رو بیشتر دسترسی و یا کنترل داره اون مرزها را باز بگذاره که هم موارد حکومت بلند بره و هم سرمایه گذاری که در افغانستان از بفهمه که داره در مارکت توانی رقابت داره و کالای خود به مارکت عرضه بکنه و بالاخره افغانستان حرکت بکنه به طرف خودکفایی و خودبسندگی. در صورتی که اگر حکومت در این قسمت توجه بکنه، من مطمئن هستم که ما بیشتر شاهد سرمایه گذاری ها در افغانستان باشیم. با معذرت که معرفتان را قطع کردم، زمانی که اموال بی کیفیت و قاچاق داخل افغانستان میشه حتما یک تقاضا وجود داره. اگر ما روک صحبت بکنیم که حتما کدام تاجر میره تقاضا میکنه و اموال را به گونه قاچاق با همکاری به قول شما چند قاچاق بر داخل افغانستان میاره این اموال را و در مارکت های افغانستان توزیع میکنه، چرا یک مکانیزم درست برای جلوگیری از این که هیچ سکتور و هیچ تجار افغان نمیتونه که اموال به گونه قاچاق داخل افغانستان بیاره وجود نداره؟ خب ببینین همه چیز وجود داره متاسفانه، یعنی تطبیق نمیشه، کنترل و نظارت نمیشه. ببینید شما اگر شما به هر نوع کالایی را که به بیرون از افغانستان صادر بکنید اونجا یک اداره به نام نرم و استاندارد وجود داره. اولین کار که میکنه ببینه که همین کالایی را که شما در کشور صادر کردین مطابق نرم و استاندارد از کشور است یا خیر. شما یک اداره بسیار کلان در افغانستان به نام اداره نرم و استاندارد دارین، چرا اینا از نرم و استانداردهای خود در بنادر نظارت نمیکنن؟ زمانی که شما در این ادارات برین اگر بر از اونا پول بتین، خب امو لحظه سرتیفیکیت برتان میت امضا میکنه کوکیز. در صورتی که شما بر از اونا پول نتین، شما با مجبور هستین دو روز سه روز منتظر باشین و مشکل تراشی میکنه که با از شما بیشتر پول تقاضا میکنه، یعنی تازه به خاطر ساختن پول بر شما مشکلات ایجاد میکنه. من فکر میکنم که این اداره بزرگترین اداره است که یعنی از گمرکات هم که بیشتر آلوده به فساد هست. یعنی قاچاق برای آقای رشته قاچاق قاچاقبران اصلی در داخل افغانستان است، درست؟
بله بدون شک در داخل افغانستان جایشان مشخص است، ادارهشان مشخص است، جایشان مشخص است، ولی گرفتار نمیشن. حتی در حدود ممکن 10 یا 12 یا 15 شرکت است که اینمی قاچاق در قاچاق دست داره و شرکت های خیلی کلان هم هستن که تبادل یا داد و ستد تجارتیشان به میلیون ها دلار میرسه. بدون شک حکومت توانه زیر داره که کدام شرکت ها کارایسی ها میکنن، کدام شرکت ها در تجارت های زیرزمینی دست داره. این خیلی ساده است که حکومت میتونه اینا را شناسایی بکنن و جلوشان بگیره و دلسسی ها پرته که اینا دیگه هیچ نتانند فعالیت های اقتصادی در افغانستان داشته باشند. اینا کسایی هستند که پولای سیار را منکوشی میکنن از این طریق. بنابراین یک مقدار دیگه هم اگر حکومت های محلی مثل در ولایات والی صاحبا کوشش بکنن که این مشکل حل بکنن، من مطمئن هستم که وضعیت تغییر میکنه. مثلا به شما میگم که ما امروز نیاز به فابریکاتمون نیاز به مواد خام داره، اما شما ببینید که از مرز اسلام، از مرز سپین بردک و انگور اده در ولایت پکتیکا روزانه تا 1000 تن انوالات کنیم و با پاکستان قاچاق میشه. چرا والی صاحب قندار جلوش نمیگیره؟ چرا قماندان صاحب امنی قندار جلوش نمیگیره؟ آیا خود اونا دخیل هستن؟ حتما یا دخیل هستن و یا توانایی زیر ندارن که جلو آهنالات که به پاکستان میرد جلوش بگیرن، در حالی که فابریکات ما در افغانستان نیازمند شدید به مواد خام هستن. چرا که جلوش نمیگیره؟ به شکل والی هر ولایت میفهمه که قاچاق در اینجا صورت میگیره. مثلا والی هرات خوب خبر داره که قاچاق صورت میگیره، کالاها به جنسای مخالف جنس محصول میشه. شما در آتش‌سوزی در اسلام قلعه دیدین که تله را به نام کاشی محصول کرده بودن، اما دیدین که در او آیفون برآمد. و یا فرمسال پمپرس یا کیک و ایگپا را محصول کرده بودن، اما زیرش شما دیدین که آهن برآمد. اینی چیزایی است که تغییر جنس یک به یک فرهنگ در گمرکات مبدل شده. اما حکومت، مسئولین حکومت های محلی به ولایت ها میفهمند، اما اینکه چرا جلوش نمیگیره حکومت باید از اونا پرسان. امیدوار هستیم که جلوش گرفته شد آقای رشتیاب. اما برمون آخرین پرسش، چون وقت برنامه بسیار کم است، حالا ما میبینیم که در داخل در مارکت ها تولیدات داخلی به نحو چهرهش زرد شده، شکننده شده، با وجودی که شما گفتین بیشتر از 50% کالاها در افغانستان قاچاق میشه و به مارکت های داخلی میاد. فکر نمیکنید که اگر جلو این 50% گرفته نشه، این چهره تبدیل به یک چهره سیاه خواهد شد و ما هیچ گونه تولیدات داخلی نخواهد داشتیم و یک زنگ خطر؟ بدون شک تا جلو مافیا گرفته نشد، تا که این شرکت هایی که در تجارت های سیاه و زیرزمینی دخیل هستند جلو از اینا گرفته نشد و یا نامایشان گرفته نشد از طریق میدیا رسانه‌ای نشد و به سارنوالی معرفی نشن، تا به پندی باشه به شرکت های دیگه که در کاروبار تجارت های سیاه دست دارن بخشان نشد، مطمئن هستم که دیگر تولیدات داخلی نمیتونه که بیشتر از این دوام بیاره. بنابراین ما ظرفیت کامل داریم، ظرفیت داریم، ما به استانداردهای ملی و بین المللی داریم، خصوصا در سکتور زو بهان که بزرگترین سرمایه گذاری را صورت گرفته در این سکتور. ما توانایی کاور مارکت و معرف ساختن نیازمندی های مارکت افغانستان داریم، اما اگر جلو قاچاق گرفته شود بدون شک ما حتی میتونیم که به بیرون از کشور صادرات داشته باشیم. بسیار زیاد تشکر آقای عبدالنصیر رشتیاب، رئیس اجرایی اتحادیه ذوب آهن. ممنون. سپاس. و اکنون هم نرخ اسعار. نرخ طلا. سپاسگزارم از همراهیتان. بدرود.